هی تو با تو هم میخوای یاد بگیری چجوری چاقو پرتابی استفاده کنی؟ امروز با ما همراه باش. چرا؟ چون میخوای یاد بگیری، هدف بذاری جلو، اما چی؟ با چاقو پرتابی بری به استفادهش. یادت نره، فقط امروز با ما همراه باش و تا آخر این ویدیو رو ببین. چرا؟ چون میخوای اینجوری یاد بگیری. اینا چی بچه‌ها؟ پیچ. اما من میگم فقط برای پیچ گوشتی استفاده نمیشه. اگه تو کانال ما باشی همیشه میتونیم ما از وسایل ساده سلاح‌های خفن میسازیم. همین پیچ قراره چی بشه؟ قرار میشه تبدیل بشه به یک سلاح فوق‌العاده خفن بچه‌ها. چجوری بچه‌ها؟ فقط کافیه امروز با ما باشی، چون قرار یاد بگیری از یه پیچ یه سلاح بسازی و یاد بگیری از پیچ به جای پیچ گوشتی درست ازش استفاده کنی. این کلید دوستان، درسته؟ اما این کلید ساده امروز قراره تبدیل بشه به یک سلاح فوق‌العاده خفن. پس امروز تا آخر ویدیو همراه ما باش تا یاد بگیری از این کلید به عنوان یک سلاح فوق‌العاده خفن استفاده کنی. فکر نکنه. هی تو با تو اینو فکر کنم شما بهش میگین فازمتر، اما من میگم نه، فکر نکنه. از نظر من این یه سلاح خفنه. حالا هم خودش هم شکسته این سلاح. چرا؟ امروز قراره با ما باشید تا خیلی ساده یاد بگیرید با همین وسیله یه سلاح فوق‌العاده خفن است. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه آموزش خفن، آموزشی که خیلی قطعا دنبالش هستن. امروز میخوایم نحوه پرتاب چاقو پرتابی به علاوه بوشوریکن رو کار کنیم. هر چقدر حمایت شما بیشتر بشه، انگیزه ما برای فعالیت بیشتر میشه. اگر این پست و این فیلم خوب حمایت بشه، قطعا تو فیلم های آینده پرتاب وسایل مختلف مثل چنگال، قاشق، هر وسیله‌ای که دم دستتون باشه حتما براتون میذاریم، به شرط اینکه از این پست حمایت بشه. خب دوستان، بریم برای بحث آموزش، بریم که داشته باشیم. خب دوستان گوش بدین. برای بحث چاقو پرتابی، یکی از سلاحایی که چون یه طرفش فقط تیزی داره، نحوه پرتابش قلق و روش خاص خودش داره برای پرتاب. سیبل ما متاسفانه یکم شلوغ و سریع میفته، اما دارم ما اینجا میذاریم که بخوام شروع کنیم. خب من یه توضیح کوچیک در مورد چاقو پرتابی بدم و بعدش بریم برای بحث آموزش. اول میریم سراغ چاقو پرتابی. من بوشوریکن رو برمی‌دارم، میریم سراغ چاقو پرتابی. دوستان برای بحث چاقو پرتابی یه نکته‌ای که هست اینه که شما نحوه پرتابتون هر وقتی میخواید پرتاب کنید، من الان از فاصله نزدیک چاقو که میچرخه باید جوری باشه که در ادامه مستقیم حرکت کنه. حالا هر کسی یه روش خاص خودشو داره، اما معمولا حالا چاقوهای مختلفی که من امتحان کردم، نمیگم همیشه، چون حالا هر کسی یه روش خاص خودش داره، اما معمولا جلوی چاقو رو بگیریم بهتره، یعنی نحوه پرتابش هم بهتره، همین که میتونه بهتر به هدف بخوره. خب برای اینکه اول کار بخواید شما یاد بگیریم برای بس پرتاب کردن، پیشنهاد من اینه که از فواصل نزدیک شروع کنیم پرتاب کردن. من الان اینجا وایستادم، الان من اینجا که پرتاب کنم مستقیم میخوره. چرا؟ چون فاصله هم نزدیکه. سیب هم یکم مشکل داره، اما فاصله نزدیکه و چرخش یه چرخش بیشتر نداره. خب من اینجا کامل پرتاب کردم و دیگه متوجه شدم زاویه دستم درست باشه، نحوه پرتابم درست باشه و نحوه هدفگیری باشه. حالا من دیدیم از فاصله نزدیک که من پرتاب کردم چاقو راحت وایستاد، چون یه چرخش بیشتر نداشت. الان من میخوام فاصله رو بیشتر کنم، یه متر میرم عقب‌تر. خب تو یکم ببر عقب که من از این فاصله میخوام پرتاب کنم. یه بار میام از پشت چاقو میگیرم، یه بار از نوک چاقو میگیرم، یه بار از پشت چاقو. الان میخوام از نوک چاقو پرتاب کنم و همون ترتیب قبلی من پرتاب کنم. ببینیم برخورد میکنه یا نه، چون میخوام قلقش رو به دست بیاریم. منم پرتاب میکنم. الان دقت کرده باشید بچه‌ها، چاقو از پشت وایساده. پس یعنی نحوه پرتاب من برای فاصله 2 متری میخوام پرتاب کنم، باید به جای اینکه نوک چاقو رو بگیرم باید پشت چاقو رو بگیرم. من الان یه بار دیگه پرتاب میکنم با همون شدت و همون قدرت دست. یکم بیاین از این زاویه بگیریم. خب دوستان، من الان میخوام با همون شدت و همون قدرت این بار از پشت چاقو رو بگیرم پرتاب کنم. ببینیم میشه یا نمیشه. چون میخوام قلق گیری کنیم، از فاصله مختلف میخوام قلق گیری کنیم. من الان اینجا پرتاب میکنم. بچه‌ها دقت کرده باشید، الان چاقو وایستاده.
پس برای فاصله 1 متر که من وایستاده بودم میزان چرخش اینقدر بود که من از نزدیک میگرفتم، اما از فاصله 2 متر از پشت مجبورم چاقو رو. خب الان بچه من میخوام فاصله رو بیشتر کنم. برای فاصله 3 متر بچه چاقو پرتابی یه نکته که هست اینی که برای چاقو پرتابی معمولاً فاصله برد مفیدش که بخواد اثر کنه 3 متر 4 متره. یه معمولا رو برد بیشتر تاثیر آنچنانی رو نداره. حالا بستگی به شدت و قدرت دست هم داره ها. اینو حواستون باشه بچه. خب از این زاویه بگیم. خب دوستان اومدیم از فاصله 3 متر. از فاصله 1 متر من پرتابم این بود. از فاصله 2 متر پرتابم به این حالت بود. از فاصله 3 متر من دوباره میخوام از نوک چاقو بگیرم. وای میسم رو به سیب هدفگیری میکنم. هدفگیری بچه با دستتون روبروی سیب که قرار گرفت این دست دقیقاً میاد جایگزین میشه. یه بار از این زاویه دست نشون بده اینو. بچه دقت کنین من اینجا دستم میاد روبروی سیب، این دست دقیقاً جایگزین همون میشه و مچ کلا میشه به همین این حالت مچ رها میشه. 1 2. حالا از این زاویه بگیر. خب دوستان گوش بدین برای پرتاب من میام هدفگیری میکنم 1 و 2. بچه الان وایستاده. پس بچه من کاری که انجام دادم این بود که من فاصله 1 متر وایستادم، دو طرف رو امتحان کردم، دیدم از طرف به قول معروف روبرو که گرفتم اینجوری زدم. فاصله 2 متر اومدم اینجوری بزنم، از پشت وایستاد. حالا چون این نرم بود از پشت وایستاد. در نتیجه در فاصله 2 متر من این حالت گرفتم و فاصله که بیشتر شد و فاصله 3 متر شد به این حالت وایستادم و بازم برخورد داشتیم. خب پس دوستان برای بحث پرتاب چاقو نقگیریش با خودتونه، با تمرین کنین، تمرین تا بتونیم نتیجه بگیریم. من الان میخوام فاصله رو یکم بیشتر کنیم، بریم از اون زاویه ببینیم. دوستان دقت کنید من الان میخوام از فاصله 4 متر پرتاب کنم. فاصله 3 متر این حالت پرتاب کردم. حالا فاصله 4 متر میخوام به این حالت پرتاب کنم. خوب دقت کنید فاصله رو الان دقت کنید خیلی زیاده. با خود سیب زیاد شد. خود هدفگیریش هم سخت. با سیب زیاد شد، من تو این فاصله وای میستم، جام هم جای خوبی نیست. اینجا میخوام پرتاب کنم به همون ترتیب که گفتم. 1 دست حرکت میکنه، این دست جایگزینش میشه. چاقو پرتابی من این بار از پشت گرفتم بچه‌ها. 1 الان مثلا دقت کنید چاقو دوباره درست وایساد. پس نحوه پرتاب چاقو همینه بچه‌ها، خیلی ساده و راحت. خب دوستان سلاح بعدی که می‌خوایم آموزش بدیم بوشوریکنه. این فیلم طولانی شد یکم، من آموزش چاقو رو تا همینجا تموم می‌کنم. قرار بود بوشوریکن توضیح بدیم، اما بوشوریکن می‌خوام یه ویدیو جدا کنم به شرطی که حمایت از این پست زیاد بشه. هر چقدر حمایت شما از این پست بیشتر باشه انگیزه ما برای فعالیت بیشتر میشه. تو کانالمون اگه نگاه کنین یا تو این اینستاگراممون نگاه کنین تمام فیلم‌ها می‌بینید. من حتی پرتاب کلید داشتیم، پرتاب چنگال داشتیم، پرتاب چاقو داشتیم، چاقوی میوه‌خوری، پرتاب چاقوی میوه‌خوری داشتیم. هر وسیله‌ای که دم دست باشه هر کدومش یه روش خاص داره که کامل بهتون آموزش میدیم. اگر از این پست حمایت کنید قطعاً تمام آموزش را به شما میگیم. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم امروز با یه حرکت فوق‌العاده خفن بچه‌ها. امروز می‌خوایم با پیچ کنیم، اما می‌خوایم چیکار کنیم؟ می‌خوایم از پیچ به عنوان یه سلاح پرتابی استفاده کنیم. همونجور که می‌تونیم چاقو رو پرتاب کنیم، ببینیم می‌تونیم پیچ رو پرتاب کنیم یا نه. و می‌خوایم کامل غیر پرتاب کردنشون خیلی ساده تو چند دقیقه براتون توضیح بدیم. پس امروز حتما با ما همراه باشین و تا آخر ویدیو رو حتما ببینید. لایک و ساب فراموش نشه. خب بچه‌ها نحوه پرتاب چیه و چه جوریه؟ پیچ بچه‌ها همونجوری که پشت پیچ سنگین‌تره و برخورد اگه بخواد اتفاق بیفته معمولا از پشت اتفاق میفته. اما حالا وقتی می‌خوایم با اون پرتاب کنیم چجوری باید پرتاب کنیم که این برخورد درست بشه؟ خب بچه‌ها خوب دقت کنید چند مدل برای پرتاب داریم. من هر مدل امتحان می‌کنیم ببینیم کدوم مدل برای پیچ بیشتر جواب میده. مدل اول می‌خوام از نوک پیچ امتحان کنیم ببینیم پیچ برخورد داره یا نه. همونجوری که دقت کردیم بچه‌ها برخورد ما از پشت بود. حالا دوباره با همون پیچ بچه‌ها با همون پیچ ما می‌خوایم از پشت بگیریم. دفعه پیش نوک پیچ گرفتیم، این بار می‌خوایم از پشت پیچ بگیریم. پرتاب می‌کنیم با پیچ. این دقت کنیم بچه‌ها برخورد داشت. خب بچه‌ها دیدین همونجور که دیدین که از پشت که پیچو گرفتیم پرتابش راحت‌تر بود. حالا من می‌بینم از فاصله نزدیک شروع می‌کنم به پرتاب کردن تا میام فاصله عقب. ببینید دقیقاً قلق گرفتن پیچ و پرتاب پیچ. خب بچه‌ها گوش من الان فاصله تقریباً 1 متر. از پشتم گرفتم بچه‌ها، می‌خوام پرتاب انجام بدم. برخورد داشت و برخورد خیلی خوبی هم داشت بچه‌ها.
برخورد ما برخورد خیلی خوب بود. خیلی دقت کنیم بچه‌ها. برخوردی که داشتیم برخورد خیلی خوب. از فاصله 1 متر. حالا من فاصله رو بیشتر می‌کنم. فاصله ما تقریبا 2 متر. بچه‌ها بریم برای فاصله 2 متر. با فاصله 2 متر امتحان کنیم ببینیم از پشت پیچ می‌گیریم بهتر جا میده یا از جلو. از پشت من پیچ گرفتم. خیلی اوکی نه. حالا می‌خوام از جلو امتحان کنم. و برخورد داشتیم بچه‌ها. برخورد داشتیم. پس بچه‌ها من الان فاصله 1 متر پرتاب کردم. از پشت تعادلش بیشتر بود. فاصله 2 متر ما شد. پیچ از جلو گرفتیم و پرتاب دقیق‌تر داشت. حالا من یکم فاصله رو بیشتر می‌کنم. فاصله احتمالاً این فاصله 3 متر. فاصله 3 متر امتحان کنیم. من 3 متر می‌خوام از پشت پرتاب کنم دوباره. چون ظاهراً فاصله مختلف که امتحان کردیم از پشت تعادلش برای برخورد بیشتر بود. یعنی احتمال برخورد میبره بالاتر و قدرتش هم بیشتر. حالا امتحان کنیم از فاصله 3 متر خوبه تقریباً الان. برخورد فوق‌العاده بود و قدرت. برخورد فوق‌العاده و قدرت. پس بچه حالا دقت کردین پیچ درست یه سلاح ساده است، یه وسیله ساده است، اما میتونیم به عنوان سلاح استفاده کنیم. فقط بلد باشیم چجوری قلقی کنیم. من الان از فاصله 1 متر امتحان کردم. 1 متر به قول معروف از پشت گرفتم بهتر جواب داد. 2 متر جلو گرفتیم. حالا تا فاصله مختلف امتحان کردیم جلو و پشت گرفتیم تا قلقی کلی پیچ اومد تو دستم. پس نحوه پردازش بچه دقیقاً همینه. اینکه تو فاصله های مختلف باید امتحان کنیم تا نقطه پرتاب بیاد تو دستمون. الان من آخرین پرتابم به این صورت بود، همونجوری هم که بهتون نشون دادم، فاصله 3 متر خوردی. حالا با اینکه پیچه و خیلی سبکم هست اما برخورد خودش رو داشت و تونست سیبو کاملا سوراخ کنه. پس بچه‌ها روش پرتاب دقیقاً همینه. اینکه تو فاصله‌های مختلف امتحان کنیم. اگر دوست داشتین بچه‌ها سلاح دیگه بهتون نشون میدیم. من کلید رو قول دادم، حالا تو کلیپ بعدی احتمالاً پرتاب کلید رو بهتون آموزش میدم. اما می‌خواستم این کلیپ رو بگیرم که بگم هر وسیله‌ای میتونه سلاح باشه. فقط بستگی داره چجوری ازش استفاده کنیم و چجوری تو دستمون قرار بگیره و چجوری ببینیمش. این خیلی مهمه. اگه دوست داشتین حتما حمایت کنید، لایک کنید، ساب کنید و حمایت شما بیشترین انگیزه رو می‌کنه. خیلی دوست دارم بچه‌ها. دوستان خسته نباشید. سنسی سعیدی هستم. اومدیم با یه آموزش فوق‌العاده خفن. امروز این فیلم اختصاصی برای یکی از دوستان عزیز ضبط شده که تو کامنت ها گفتن آموزش پرتاب کلید رو بذاریم. ما قبلا یه فیلم گذاشتیم، بعد ایشون گفتن که آموزش پرتاب کلید بزنیم. ما هم گفتیم چشم به روی چشم. و امروز قراره تا آخر ویدیو که همراه ما باشین یاد بگیرین از کلید به عنوان یک سلاح ساده استفاده کنید. سلاحی که میتونه فوق‌العاده قدرتمند باشه و تو مواقع حساس میتونه جونتون رو نجات بده. پس اگه دوست دارین این تکنیک رو یاد بگیرید حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشید. بریم برای ویدیو. خب بچه‌ها دقت کنین، دو تا کلید داریم. خب من اولی میخوام به این روش پرتاب کنم و دومی رو به این روش پرتاب کنم. میخوام ببینیم این مدل تاثیر داره یا نداره، که من این مدل اصلا پیشنهاد نمیدم چون کلید سبکه. این مدل تاثیر نداره. حالا برای امتحان کردن ما جواب میذاریم. این مدل برخورد داشت اما که بخواد گیر کنه و قدرت داشته باشه فایده نداشت. مدل دوم بچه‌ها اینجوری میخوام پرتاب کنم. اینم دقیقاً شبیه بکنم. برخورد داشت اما قدرت کافی نداشت. حالا بچه‌ها پرتاب درست چجوریه؟ زاویه رو من تغییر میدم، ادامه توضیحات بدم. خب بچه‌ها روش پیشنهادی ما برای پرتاب چیه؟ پس من این مدل و این مدل من به نظر من تاثیر نداره. حالا شاید یه نفر بتونه بزنه اما تاثیر با قدرت آنچنان نداره. مدل درست بچه‌ها چیه؟ پرتاب به این صورته. کلید به این صورت گرفته میشه. حالا یا به این حالت یا به این حالت. که الان میگیم که هر کدوم کجا استفاده کنیم. بچه‌ها میخوام از فاصله 2 متر تقریبا شروع کنم. این فاصله من تقریبا با سیب میشه تقریبا 2 متر. از این فاصله میخوام شروع کنم. این مدل میخوام اول انجام بدم و بعدش مدل برعکس. خب مدل اول انجام بدم به این حالت، یعنی پشت کلید جلوی دست ما قرار میگیره. من نشستم رو گروه و پرتاب انجام بدم. پرتاب برخورد نداشت. حالا میخوام بچه‌ها مدل دوم امتحان کنیم. مدل دوم زاویه بچه‌ها من تغییر بدم. خب بچه‌ها فاصله من الان 2 متر، فقط با این تفاوت دفعه پیش به این حالت گرفتیم، الان میخوایم به این حالت بگیریم. حالا من پرتاب میخوام انجام بدم بچه‌ها با همون شدت و همون قدرت، اما فقط فرقش اینه که نوک کلید جلوی دستمون قرار گرفته. من وایسادم روی سیب. بچه‌ها زدیم و رفت داخل کلا رفت داخل. پس مدل دوم که می‌خوایم تست کنیم بچه‌ها این مدل جواب داد. به کلید جلوی کارتون افتاد بچه‌ها کلید اینجاست. یعنی رد کرد، سیب رو راحت رد کرد. پس به این حالت تو فاصله 2 متر ما الان متوجه شدیم.
که این حالت جواب نمیده، پس باید این حالت بگیرم. این میشه قلق پرتاب من تو فاصله 2 متر. حالا میخوام برم فاصله 3 متر و 4 متر هم امتحان کنیم. یعنی فاصله بیشتری که مثلا من میشم تا تقریبا 3.5 متر کلید بخواد جواب بده. بریم ادامه بدیم. خب بچه الان فاصله 2 متر قلق من این بود. حالا من میخوام فاصله تقریبا 4 متر 3.5 4 متر دقیقاً نزدم اما 3.5 4 متر باشه. من میخوام یه بار از پشت کلیدو بگیرم پرتاب کنم، یه بارم از جلو. حالا میگیرم از پشت میخوام پرتاب کنم کلیدو. آیا سمبل فاصله و پرتاب انجام دادیم، اما ضربه برخورد کرد اما درست برخورد نداشت. حالا میرم بچه‌ها تغییر میدم به این حالت، یعنی جلوی کلیدو میگیرم. با همین فاصله وایسم بچه‌ها، پرتاب انجام دادم. و کلید بچه‌ها داخل استیل به راحتی قرار گرفت بچه‌ها. به راحتی قرار گرفت. پس مدل 4 متر که من می‌خواستم پرتاب کنم به این حالت شد. این میشه قلق پرتاب کلید. دو تا نکته هست که بچه‌ها من ادامه ویدیو بهتون میگم. بریم عزیزای دیگه. بچه‌ها دو تا نکته خیلی مهم برای پرتاب. بچه‌ها کلید انواع مختلف داره، مدل‌های مختلف داره و حالت‌های مختلف داره. برای همین ما گفتیم که به این حالت یا به این حالت پرتاب نشه، چون کیفیت پرتابتون میاد پایین و قدرت نداره. اما به این حالت که نگه دارین یا به این حالت نگه دارین شدت ضربتون بیشتره. بعد برای افراد مختلف هم متفاوته، چون بسته به قدرت دستتون باید تنظیم کنید که به این حالت بگیرید تو فواصل مختلف یا به این حالت بگیرید. پس شدت ضربه دست شما با ضربه دست من متفاوته. پس باید اینو تمرین کنید تا قلق پرتاب کلید برای شما بیاد تو دستتون. و این تمرینی که باید به صورت مداوم انجام بدید. بچه‌ها این ویدیو اختصاصی برای اون دوست عزیزمون که تو کامنت ها گفت آموزش پرتاب کلیدو بزنیم، برای ایشون ما ضبط کردیم. شما بچه‌ها اگه چیزی مد نظرتون است، تکنیک دفاع شخصی، تکنیک‌های پرتابی یا هر تکنیکی شما مد نظرتون است، تو کامنت ها پایین برامون بنویسین. ما حتما براتون ویدیو اختصاصی میگیریم. بچه‌ها حتما کانال حمایت کنید. انگیزه ما برای فعالیت فقط حمایت شماست. پس حتما حمایت کنید، ساب کنید و کانال هم برای دوستانتون بفرستید. بچه‌ها یه دکمه شیر یا دکمه قرمه رو ارسال کردن خیلی کار نداره و حتما لایک بزنید، زنگوله هم بزنید که بقیه ویدیوها رو از دست ندید. خیلی دوستون داریم، مواظب خودتون باشین. بچه‌ها این همون فازمت شکسته، اما من میگم فکر نکنم. از نظر من به این میگم بو شریکه اینجا. چرا بو شریکه اینجا؟ سیبمون افتاده. اصلا دیگه سیب نداریم، مجبوریم از این مارتون استفاده. حالا چرا میگیم بو شریکه اینجا؟ امروز با ما همراه باشیم تا یاد بگیریم خیلی ساده و راحت از همین فازمت این سلاح خفن رو بسازیم. یه دوربینش بگیر جلو. بچه امروز قرار اینو یاد بگیریم، پس با ما همراه باشیم تا به راحتی و سادگی این ویدیوی خفن یاد بگیریم. لایک و حمایت و ساب فراموش نشه. بریم برای قسمت آموزش. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه حرکت جالب و خفن. ویدیو ابتدایی دیده باشین باید بدونیم موضوع ویدیومون چیه. من سنسیتیلی هستم و قراره که آموزش پرتاب بو شریکه رو امروز براتون بزنیم. بچه حتما حمایت کنین. اگه حمایت کنین قطعا انگیزه و انرژی ما بیشتر میشه و حرکت‌های خفن و بیشتری بهتون یاد میدیم. خب بچه برای آموزش و نحوه آموزشی که ما داریم، سلاحی که جلوی ما داریم الان بهش میگیم بو شریکه. نحوه پرتابش بچه‌ها به این صورته که ما حالا این سلاح رو من یک طرفه باید در نظر بگیریم، چون این قسمت تیز نیست. ما این سلاحمون یک طرف است، دقیقاً شبیه به یه میخ میشه، در واقع به عنوان یه میخ استفاده میشه. حالا بو شریکه هم یک طرفش ما داریم، همین که دو طرفش به عنوان هست که سوراخ کنه وسیله رو یا کارتون یا هر سیبی که داریم. خب حالا بچه‌ها ما امروز میخوایم یاد بدیم بهتون که چجوری بو شریکه رو پرتاب کنین. حالا آموزش بچه‌ها چجوریه؟ شما وقتی که میخواید پرتاب کنین، حالا هر سلاحی پرتاب باشه یا بو شریکه باشه، از فاصله نزدیک باید شروع کنید. چرا از فاصله نزدیک؟ باش از اون زاویه فیلم بگیم. خب بچه‌ها اولین کاری که انجام میدیم من تقریبا 2 متر فاصله میگیرم، یعنی 2 متر تقریبا فاصله میگیرم. رو سیب وایسم، یه بار از جلو پرتاب میکنم، یه بار از پشت. حالتهای مختلف در حال در نظر بگیرید. از جلو پرتاب کردم و برخورد داشتیم، پس فاصله 2 متر نحوه پرتابش اینه که از جلو بگیریم.
حالا من بچه فاصله رو بیشتر میکنم. میرم رو فاصله 3 متر. دوباره سیم وای میستم. دفعه قبل من از جلو گرفتم. این ما میخوام از پشت امتحان کنم. از پشت میگیرم و پرتاب بندازم. انجام نشد. حالا میریم برعکسش کنیم بچه. این بار من از جلو میگیرم. از جلو میگیرم و پرتاب. پس بچه خیلی راحت و آسوده کار ما انجام شد. پس نحوه اصلی کار همینه که یه بار از جلو یه بار از عقب شروع می‌کنیم تست کردن. اما نحوه پرتابم خیلی مهمه. منم با فاصله 3 متر رفتم، حالا من نحوه فاصله 4 متر هم می‌خوام امتحان کنم. حالا خود سیبلمون هم یکم باریکه بچه‌ها، اما می‌خوایم تستش کنیم. من اینجا وایسادم روبروی سیبل و سیبل رو روبرو در نظر می‌گیرم. از اینجا شروع می‌کنم پرتاب کردن. من الان جلوی به قول معروف سلا رو گرفتم. پرتاب می‌کنم. بازم راحت وایستاد بچه‌ها. پس این خیلی ساده و راحت روش آموزش استفاده از بوشریکن. یه نکته که بچه‌ها وجود داره، این نکته خیلی مهمه. حالا نحوه پرتاب چجوریه؟ گوش بدید بچه‌ها، من چند مدل پرتاب اشتباه هست، این چند مدل بهتون میگم، خوب دقت کنید. یکی اینکه خیلی هستن این مدل میگیرن یا اینجوری میگیرن. بله سلاحایی که مثل چاقو پرتاب اینا مناسبه، اما سلاحایی که سبک‌تر هستن مثل بوشریکن بهترین چیز این که یا جلوی سلاح یا پشت سلاح گرفته بشه. خیلی نرم و راحت گرفته بشه. من وای میستم میخوام پرتاب انجام. حالا یکی از پرتاب حالت قوس مانند انجام میده، یعنی قوسی انجام میده. این جزئی که از پرتابایی که نتیجهش بچا میشه. نتیجه پرتاب قوسی. چون قدرت و شدت ضربه کمه و این سبکه. پس این فایده نداره. نحوه درستش بچا چیه؟ نحوه درست اینه که وقتی که وایسادیم روبروی سیب، اولا با دست هدفگیری می‌کنیم، با دست هدفگیری انجام میدیم و با پا و دستمون می‌ذاریم بیاین جلو یا همون حالتی هستیم با دست هدفگیری و پرتابمون رو انجام میدیم و دستمون دقیقاً روبروی سیب رها میشه. که چرخشی که انجام بشه نهایتاً به سیب برخورد. حالا بچه‌ها از این زاویه نگاه کنید. خب بچه‌ها می‌ریم برای پرتاب نهایی. خیلی ساده. سیب جلومونه. پرتاب اینجوری بچه‌ها با دست هدفگیری روبروی سیب که قرار گرفت اینجا پرتاب می‌کنیم. حالا طبق اون چیزی که قبلا قدرگیر کردیم یا پشتشو بگیریم یا جلوشو. حالا بچه‌ها من وایسادم روبروی سیب، 1 2 بس. این شد پرتاب خیلی ساده و راحت بچه‌ها. خیلی ساده و این کل آموزش امروز ما بود بچه‌ها و نتیجه آموزش رو که دیدیم که خیلی راحت از یه فازمتر یه سلاح خفن به اسم بوشریکن استفاده کنیم. اگه تو کانال ما باشیم قطعاً ویدیوهای آموزشی بیشتری براتون میذاریم، اما هدف ما از آموزش چیه؟ این که شما خیلی راحت به صورت خیلی ساده حرکت‌های خفن اینجا رو یاد بگیرید. اما ما یه چیز از شما می‌خوایم، اونم حمایتتونه. هر چقدر حمایت شما بیشتر باشه انگیزه ما بیشتر میشه برای فعالیت، در نتیجه کلیپ‌های بیشتری می‌ذاریم. حالا پایین ویدیو برامون تو کامنت‌ها حتما بنویسید آیا از ویدیوهای آموزشی راضی هستین یا نه؟ هر نقطه ضعفی تو ویدیوهای آموزشیمون هست تو کامنت‌ها بنویسید، تو ویدیوی بعدی اصلاح کنید. دفعه قبل گفتیم صدا خوب نبود، کیفیت صدا خوب نبود. خب من امروز اصلاحش کردم. بگید امروز راضی بودین از کیفیت صدا یا نه؟ و کیفیت آموزش چجوری بود؟ خیلی دوستتون داریم، حمایت کنین، لایک فراموش نشه و فیلم برای دوستانتون بفرستین، کسانی که عاشق نینجا شده هستن. با ما نینجا شد. خسته نباشید.